این ویدیو داستان زندگی یکی از مشهورترین دیکتاتورهای قرن 20 است. صدام حسین، رهبر سابق عراق. مردی که بیرحمانه‌ترین حکومت در منطقه خاورمیانه را رهبری می‌کرد و در دوران حکومتش جان صدها هزار نفر از مردم عراق و دیگر کشورهای همسایه‌اش را گرفت. اما در نهایت پس از ماه‌ها فرار و زندگی مخفی با خفت و خواری از درون یک چاله بیرون کشیده و دستگیر شد و پس از یک دادگاه طولانی به اعدام محکوم و به دار آویخته شد. داستان زندگی صدام حسین روایتی است پیچیده از قدرت، جاه طلبی و تراژدی انسانی که هنوز هم سالها پس از مرگش بر سیاست و جامعه عراق و منطقه سایه افکنده است. دوران حکومت صدام با جنگ، سرکوب و بحران‌های متعدد همراه بود. جنگ 8 ساله با ایران، حمله به کویت و مواجهه با تحریم‌های بین‌المللی تنها بخشی از میراث سیاسی اوست. زندگی شخصی صدام نیز کم از صحنه نمایش سیاسی نداشت. 3 ازدواج، 5 فرزند و روابط پیچیده خانوادگی تصویری از مردی ارائه می‌دهد که حتی فرزندانش در قساوت قلب از او پیشی گرفته بودند. با ما تا انتهای این ویدیو همراه باشید و اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. صدام حسین در 28 آوریل 1937 یا 8 اردیبهشت 1316 در روستای دورافتاده و فقیر العوجه تکرید در عراق و در خانواده چوپان به دنیا آمد. مادرش او را صدام نام نهاد. صدام در عربی به معنای فردی است که صدمه می‌رساند. در مورد اینکه چه کسی پدرش بوده اختلاف نظر است، اما به گفته مادرش او هیچگاه پدر خود حسین المجید را که 5 ماه پیش از تولدش ناپدید شده یا درگذشته بود ندید. کمی بعد از ناپدید شدن پدرش، برادر 12 سالش بر اثر بیماری سرطان درگذشت و مادر صدام را در آخرین ماه‌های حاملگی در اندوه فرو برد. او تلاش کرد جنین خود را سقط کرده و خود را بکشد. مادرش صبح تلفا پس از تولد صدام از نگهداری او سر باز زد. صدام تا 3 سالگی در خانواده دایی خود خیرالله تلفا زندگی کرد. مادرش بار دیگر ازدواج کرد و صدام دارای 3 برادر ناتنی شد. شوهر دوم صبح حسن الابراهیم نام داشت. المجیدها خاندان شوهر اول صبح شهرت بدی داشتند، اما الابراهیمها خاندان شوهر دوم خیلی بدتر بودند. المجیدها عموماً دزد و خلافکار بودند، اما الابراهیمها از همه پایینتر و پست‌تر. همه اهالی العوجه از الابراهیمها نفرت داشتند. خود حسن الابراهیم دهقان فقیر و تنبلی بود که همیشه از زیر کار در می‌رفت. بی قید و لاابالی بود. هیچ شغل مشخصی نداشت. پس از بازگشت صدام نزد مادر، ناپدریش رفتار خشنی با او داشت و او را اذیت می‌کرد. با مطالعه زندگینامه‌های رسمی صدام می‌توان به نوع نگاه خود او درباره کودکیش پی برد. در این زندگینامه‌ها به ندرت نامی از حسن الابراهیم آورده شده. شوهر دوم صبح مثل شوهر اولش هیچ جایی در زندگینامه‌های رسمی صدام حسین ندارد. فقط یک بار نامی از حسن آورده شده که آن هم مربوط به این ادعای صدام است که پدرخوانده‌اش صبح‌های زود او را با فریاد یا الله پاشو حرامزاده برو به گوسفندها برس بیدار می‌کرده است. صدام به سان بچه‌ای سر راهی و بی‌پناه بار آمد. فرزندی ناخواسته که خانواده از وجود او شرم داشت. از همه اذیت و آزار می‌دید. هیچ همبازی نداشت. بچه‌های همسن و سال این پسر بچه یتیم و فقیر را تحقیر و تمسخر می‌کردند.
صدام از این حقارت بیپایان یک نکته را خوب آموخت. در زندگی هرگز نباید ضعیف بود. خانواده‌اش نه تنها کمترین عطوفت و مهربانی را از پسرک دریغ می داشت، بلکه او را برای کسب روزی هم زیر فشار می گذاشت. ناپدری او را به زور کتک به چوپانی می فرستاد. پدر بزرگش او را وامی داشت که در ایستگاه قطار تکرید بر سر راه آهن بغداد به موصل هندوانه بفروشد. پسرک با زخم‌های بیشمارش بزرگ می‌شد و حس کینه‌جویی و انتقامگیری در نهاد او شعله می‌کشید. صدام در 10 سالگی از تکرید به بغداد رفت، نزد دایی‌اش خیرالله تلفا، یک افسر اخراجی که به خاطر گرایش‌های ناسیونالیستی افراطی‌اش از ارتش طرد شده بود. او را باید پدر معنوی صدام دانست. او بود که مغز این پسر بچه را با افکار ناسیونالیستی شست و شو داد. تلفا در سال 1940 جزوه‌ای 10 صفحه‌ای نوشت با عنوان 3 چیز که خدا نباید می‌آفرید: ایرانیان، یهودیان و مگس. این جزوه پس از آغاز جنگ ایران و عراق در سال 1359 دوباره منتشر شد و به کتاب‌های درسی مدارس عراق نیز راه یافت. گفته می شود صدام بغض و کینه نسبت به شیعیان را از دایی‌اش به ارث برده بود. خیرالله همچنین نزدیکترین راه را به سوی قدرت و سلطه‌جویی نشان صدام داد: مبارزه سیاسی. صدام در 10 سالگی برای نخستین بار در زندگی بر نیمکت کلاس درس نشست. در مدرسه کمترین علاقه‌ای به درس و مشق نداشت، اما تیزهوشی او زبان زده همگان بود. در دبستان آموزگاران او را کودکی ناآرام، ستیزه‌جو و عصبی می‌دانستند. از بزرگترها وحشت داشت و با همسالانش گستاخ و موذی بود. از مدرسه گریزان بود و بیشتر وقت او در کوچه و خیابان به شیطنت و شرارت می‌گذشت. در این دوران عراق کانون ناآرامی‌های اجتماعی و تلاطمات سیاسی بود. نارضایتی از نظام حکومتی تمام لایه‌های اجتماعی را فرا گرفته بود. 40 سال قدرت خودکامه دربار هاشمی خشم و نفرت بیشتر مردم را برانگیخته بود. عراق نخستین کشوری بود که در سال 1932 رسماً به استقلال دست یافت، اما در اصل همچنان در بند استعمار غرب بود. فیصل دوم، پادشاه جوان و کم تجربه، در رهبری کشور هیچ نقشی نداشت. زمام امور در دست نوری سعید بود، سیاستمدار کهنه‌کار و وابسته به انگلستان. در عراق آن روز جز لایه کوچکی از زمینداران و ثروتمندان وابسته به دربار کسی به بقای نظام سلطنتی علاقه‌مند نبود. هر یک از بخش‌های جامعه و نیروها و جناح‌های گوناگون کشور برای دشمنی خود با نظام پادشاهی دلایلی داشتند. شیعیان که اکثریت جامعه را تشکیل می‌دادند، حاکمیت را نماینده اقلیت سنی مذهب می‌دانستند که به زور بیگانگان بر اریکه قدرت نشسته بود و بر آنها تبعیض روا می‌داشت. شیعیان در صحنه سیاسی نقش برجسته‌ای نداشتند، اما از هر فرصتی برای ابراز مخالفت خود با رژیم استفاده می‌کردند. کردها که مبارزه آنها برای دستیابی به خودمختاری بارها با خشونت سرکوب شده بود، آماده طغیان و شورش بودند. چپگرایان که از دیرباز با سرکوب شدید روبرو بودند، راه رهایی عراق را تنها در یک انقلاب قهرآمیز می‌دیدند که به رژیم وابسته خاتمه دهد. ملی‌گرایان هم دربار هاشمی را میراث‌خوار استعمار انگلستان می‌دانستند. به نظر آنها حاکمیت عراق به جای پیروی از یک سیاست مستقل در دفاع از منافع ملی عراق و کیان قومی اعراب از راهنمودهای استعمارگران بیگانه پیروی می‌کند. آنها به ویژه در میان افسران ارتش از نفوذ قابل توجهی برخوردار بودند. ملی‌گرایان عراق به ناسیونالیست‌های عرب در سایر کشورها چشم داشتند، به ویژه در مصر و جمال عبدالناصر.
ظهور ناصر در مصر پیش درآمد موج انقلاب‌هایی بود که در دهه‌های 1950 و 60 میلادی در خاورمیانه رخ دادند و باعث سقوط نظام‌های سلطنتی کشورهای عراق، مصر و لیبی و یمن شدند. ناصر با انگلیس و فرانسه در افتاد و کانال سوئز را ملی اعلام کرد و تلاش کرد مصر را مدرنیزه و دنیای عرب را از نظر سیاسی با هم متحد سازد. با الهام از ناصر در مصر، در عراق تمام لایه‌های جامعه به ویژه جوانان با شور و امید تازه‌ای به مبارزه سیاسی رو آوردند. در بغداد و شهرهای بزرگ بیشتر جوانان به احزاب چپ یا ملیگرا می‌پیوستند. پس از جنگ جهانی دوم، صلاح بیتار و میشل افلق، دو روشنفکر ناراضی، حزب بعث را در سوریه تأسیس کردند. مرام سیاسی حزب بر پایه شوونیسم عربی شکل گرفته بود، با گرایش‌های شدید ضد یهودی و ضد ایرانی. پایه‌گذاران حزب بعث نقش اسلام را به عنوان بخشی از میراث عرب نفی می‌کردند. آنها ریشه فرهنگ اقوام عرب را نه به دین اسلام بلکه تا تمدن‌های باستانی بین النهرین، دوران سومر و آشور و بابل عقب می‌بردند. به همین خاطر آموزش آنها برای اعراب غیر مسلمان پرکشش بود. حزب بعث شاخه عراق جریان کوچکی بود که در سال 1952 پا گرفت. گفته می شود که در سال 1957 یعنی زمانی که صدام حسین به آن پیوست، این حزب در سراسر عراق حد اکثر 1000 عضو داشته است. حزب برای جبران ضعف نیروی خود به عملیات ضربتی و شیوه‌های توطئه‌آمیز گرایش داشت. با این ویژگی‌ها حزب بستر مناسبی بود برای عناصر ناآرام و جاه طلب. صدام حسین یک بار شیفته حزب شد و آهسته به سوی بازوی ضربتی حزب یعنی شاخه انتظامات آن خیز برداشت. صدام جوان در کوی و برزن برای حزب اعلامیه پخش می‌کرد، روزنامه می‌فروخت و به طور خستگی ناپذیر برای آرمان حزب یعنی تشکیل امت واحد عرب دوندگی می‌کرد. او به زودی از اعضای کادر فعال حزب شد و بیشتر اوقاتش در بغداد به شرکت در میتینگ‌ها و جلسات حزبی می‌گذشت. مبارزه سیاسی برای او از درگیری دائمی با مخالفان سیاسی جدا نبود. مخالفان را خائن می‌خواند، به آنها فحش می‌داد، تهدیدشان می‌کرد و از آنجا که زور بازویی هم به هم زده بود، با آنها دست به گریبان می‌شد. در 14 ژوئیه 1958 سرانجام یک گروه 16 نفره از ارتشیان ناسیونالیست به رهبری ژنرال عبدالکریم قاسم که خود را به پیروی از الگوی قیام مصر افسران آزاد می‌خواندند، به نظام سلطنتی در عراق خاتمه دادند. بیشتر افراد خاندان سلطنتی به همراه نخست وزیر مقتدر وقت نوری سعید به طرز فجیعی به قتل رسیدند. دولت انقلابی دست کم در آغاز کار وفاداری خود را به آزادی‌های دموکراتیک اعلام کرد. پس از پیروزی قیام، دولت چپگرای قاسم در برابر انبوهی از نیازها و خواسته‌های اجتماعی قرار گرفت. فقر و محرومیت شدید مردم، نابسامانی عمیق اجتماعی و سیاسی، بیسوادی و عقب ماندگی فرهنگی و از همه مهمتر مالکیت بزرگ ارضی. پس از انقلاب، اکثریت بزرگ عراقی‌ها به تحولات واقعی و بهبود شرایط زندگی خود امیدوار شده بودند. به نظر می رسید که سرانجام دوران به ثمر رسیدن آرزوهای دیرین فرا رسیده. با وجود این مشکلات واقعی، شعارهای ذهنی و احساساتی حزب بعث در میان توده‌های مردم خریداری نداشت. عناصر افراطی حزب مانند صدام حسین رفته به این نتیجه رسیدند که با مبارزه سیاسی آرام و تبلیغ مسالمت جویانه نمیتوان به هدف اصلی حزب یعنی کسب هرچه سریعتر قدرت سیاسی دست یافت. آنها بران شدند که ضعف حزب و نفوذ ناچیز آن را با اقدامات ضربتی و عملیات توطئه‌گرانه جبران کنند. صدام حسین به زودی مهارت بی‌نظیر خود را در سازماندهی باندهای ضربت نشان داد.
او نخست موافقت رهبری حزب را با تشکیل یک بازوی ضربتی برای انجام عملیات مخفیانه علیه دشمنان حزب جلب نمود و سپس فعالیت عضوگیری را شروع کرد. او خود با عده بیشماری از بزن بهادرهای پایتخت ارتباط داشت. از سوی حزب آنها پول و مقام داد و از آنها خواست که نیروی شرارت و خرابکاری خود را در راه حزب به کار اندازند. بدین ترتیب دسته‌های چماقدار بعثی جولان خشونتبار خود را در خیابان‌های بغداد آغاز کردند. آنها هر کسی را که به زعم خود خائن می‌پنداشتند، شناسایی و خودسرانه مجازات می‌کردند. با زنجیر و دشنه و چماق به گروه‌ها و چهره‌های سیاسی مخالف حمله می‌بردند. تجمعات سیاسی و فرهنگی را به هم می‌ریختند. به دفاتر روزنامه‌ها و سازمان‌های سیاسی هجوم می‌بردند و دکه روزنامه فروش‌ها را به آتش می‌کشیدند. یک سالی پس از انقلاب، صدام حسین از میدان مبارزه به پشت صحنه نقل مکان کرده بود. رهبران جاه طلب حزب تشکیلات مخفی را یکسره به دست او سپرده بودند و او خود را برای یک ضربه کاری آماده می‌کرد. در اندک مدتی نفاق و دشمنی در همه جا بالا گرفت. اختلاف درونی مانند خطی سرخ از میان تمام ارکان جامعه می‌گذشت. ارتش، گروه‌های سیاسی، طبقات اجتماعی و نیروهای سیاسی به دو اردوگاه بزرگ تقسیم شده بودند. گرایش قومی یا ملی که حزب بعث را نیز در بر می‌گرفت، اعتقاد داشت که عراق بخشی از امت یگانه عرب است و باید هر چه زودتر با سایر واحدهای این مجموعه پیوند بخورد. اولین قدم عبارت بود از اتحاد با مصر که در آن جمال عبدالناصر پرچم ناسیونالیسم عرب را به اهتزاز درآورده بود و بعد با سوریه که در آن ملیگرایان بعثی به قدرت رسیده بودند. ملیگرایان در برداشت تنگ و بسته خود از ملت عرب طیف بزرگی از مردم عراق را نادیده می گرفتند. کردها یعنی 1/3 اهالی کشور عرب نبودند و شیعیان یعنی اکثریت مردم عراق پایگاه نفوذ دولت‌های ایرانی به شمار می رفتند. در برابر جبهه ملیگرایان، جبهه‌ای از نیروهای چپ شکل گرفت که خود را میهن پرست یا وطنی می خواندند. بیشتر شیعیان و کردها به این جبهه گرایش داشتند. آنها در برابر عنصر عربیت بر خود ویژگی‌های جامعه عراق تکیه می‌کردند که تنوع ملی و مذهبی از مشخصات آن بود. به نظر آنها عنصر عربی تنها یکی از مؤلفه‌های هویت عراقی بود. شیعیان از دیرباز به پان عربیسم بدگمان بودند. آنها به تجربه دریافته بودند که تقویت عنصر عربی و هر گونه نزدیکی عراق به کشورهای عربی که همه سنی مذهب بودند با فشار بر آنها همراه بوده است. حزب کمونیست عراق نیرومندترین بازوی نیروهای میهنی بود. این حزب که در سال 1934 تأسیس شده بود، در دوران پادشاهی همواره زیر پیگرد و سرکوب شدید قرار داشت. با پیروزی قیام افسران، حزب کمونیست به مبارزه سیاسی علنی رو آورد و در مدتی اندک نیروهای فراوانی کسب کرد. حزب در میان افراد روشنفکر و تحصیل کرده، سندیکاهای کارگری، اتحادیه‌های صنفی و سازمان‌های دانشجویی نفوذ بی‌سابقه‌ای به هم زد. مهمترین قدرت نمایی حزب راهپیمایی بزرگی بود در اول ماه مه سال 1959. به مناسبت روز جهانی کارگر، جمعیت انبوهی در خیابان‌های بغداد زیر پرچم‌های سرخ و تصاویر مارکس، لنین و استالین سرود خواندند و شعار دادند. شامگاه آن روز در عراق همه می‌دانستند که این حزب بزرگترین نیروی سیاسی کشور و مهمترین حزب کمونیست خاورمیانه تبدیل شده است. خود حزب که از قدرت بی‌سابقه خود غافلگیر شده بود، چند روز بعد در نشست ویژه‌ای به این نتیجه رسید که قادر است بیدرنگ در عراق حاکمیت سیاسی را به دست گیرد. اما به دلایل سیاسی از این کار صرف نظر می کند و همچنان به حمایت تاکتیکی از دولت عبدالکریم قاسم ادامه می دهد. صدام حسین و رفقای متعصب او در حزب بعث از روند رویدادها سخت ناراضی بودند. از نظر آنها قاسم به اهداف انقلاب و آرمان ملت عرب خیانت کرده بود.
از نظر آنها به خاطر عدم قاطعیت قاسم بود که کمونیست‌ها در همه جا نفوذ کرده بودند. صدام طرح ترور قاسم را در حزب مطرح کرد و برای اجرای آن یک دسته مسلح تشکیل داد. روز 7 اکتبر 1959 قاسم برای شرکت در مهمانی سفارت آلمان شرقی از اقامتگاه همیشگی خود در وزارت دفاع بیرون آمد. هنگامی که شورلت بزرگ و سفید او از خیابان الرشید می‌گذشت، چند جوان مسلح که صدام 22 ساله هم در آن شرکت داشت، از کوچه‌ای به خیابان ریختند. ماشین او را به رگبار بستند و از کوچه روبرو پا به فرار گذاشتند. نگهبان قاسم در جا کشته شد و خود او غرق در خون به کف ماشین افتاد. قاسم 8 هفته بعد به سلامت از بیمارستان مرخص شد. در دوران زمامداری صدام حسین از این ماجرا افسانه‌ای حماسی ساخته شد که 30 سال تمام در اشعار و داستان‌ها و فیلم‌های بیشماری تکرار گشت. در کتاب‌های تاریخ مدارس عراق نقل کردند که صدام مغز متفکر این عملیات قهرمانانه بود که با درایت و شجاعت آن را هدایت کرد. او پیشاپیش گروه به خیابان رسید. راه را بر ماشین قاسم بست و با نعره‌ای ماشین را مجبور به توقف کرد. پس از تیراندازی به ماشین، او بود که با تیراندازی‌های پراکنده راه خیابان را بند آورد تا رفقایش بتوانند از محل حادثه بگریزند. به خاطر همین فداکاری بود که سرانجام تیری به پایش اصابت کرد. صدام آخر از همه خیابان را ترک کرد. با گلوله‌ای در پا خود را به نخلستان رساند و در ساحل شرقی دجله به طرف شمال شروع به دویدن کرد. پس از 4 روز به حوالی تکریت رسید. در نزدیکی روستای دورد در آب یخبندان شد شیرجه زد و شناکنان از رود گذشت. در کرانه روبرو با نیش چاقو گلوله را از پا بیرون کشید و به طرف بیابان شام قدم برداشت. صدام حسین از راه سوریه به مصر رفت که آن روزها ستاد اصلی ناسیونالیسم عرب به شمار می رفت. در زندگینامه رسمی صدام آمده که به قاهره رفت و در رشته حقوق دانشگاه قاهره ثبت نام کرد و در کنار تحصیل مبارزات ملت عراق را در دستیابی به آزادی هدایت می کرد. اما برخی از اهالی سالمند قاهره هنوز آن جوان عراقی را با اندام ورزیده و سبیل پرپشت به یاد می‌آورند. با فعالیت‌های درخشانش، از ولگردی و هرزگی در خیابان‌ها تا شرارت و کتککاری در کافه‌ها. برخی از پژوهشگران از تماس‌های مشکوک او در این دوران با محافل اطلاعاتی غرب نیز خبر دادند. صدام در اوایل سال 1963 به بغداد برگشت. در برابر او و حزبش راه تازه‌ای گشوده شده بود. بسیاری از پژوهشگران عقیده دارند که ترور نخست وزیر عراق را سازمان CIA برنامه‌ریزی کرده بود. هنوز به درستی روشن نیست که رابطه صدام حسین با سرویس‌های امنیتی غرب از کجا شروع شده. در جریان طرح و اجرای ترور عبدالکریم قاسم در بغداد یا پس از فرار صدام به قاهره. آنچه از تمام اسناد برمی‌آید این است که سازمان‌های امنیتی به این جوان شرور عراقی علاقه‌مند شده بودند، زیرا دریافته بودند که می‌توانند از او برای رسیدن به اهداف خود استفاده کنند. و هدف اصلی آنها در این مقطع برانداختن رژیم عبدالکریم قاسم بود. ایالات متحده از روند رویدادهای عراق پس از فروپاشی نظام سلطنتی در سال 1958 سخت ناراضی بود. کاخ سفید که در دوران 2 قطبی جنگ سرد گسترش کمونیسم را بزرگترین خطر می‌دانست، تنها چند سال قبل از آن با کمک به کودتای 28 مرداد 1332 علیه مصدق توانسته بود ایران را از کمونیسم نجات دهد. اما اینک در عراق بود که به گفته آلن دالس رئیس سازمان CIA بزرگترین خطر برای جهان آزاد سر برداشته بود. از نظر CIA همه چیز برای غلتیدن عراق به ورطه کمونیسم آماده بود. در بغداد یک ژنرال چپگرا قدرت را به دست گرفته بود که بزرگترین و گاه تنها پشتیبان او کمونیست ها بودند.
قاسم در منطقه بسیار حساس خاورمیانه سیاستی ضد غرب در پیش گرفته و به عضویت عراق در پیمان بغداد پایان داده بود. پیمانی که از آن پس سنتو نام گرفت. از همه بدتر، او راه نزدیکی به اردوگاه شرق را در پیش گرفته و به خرید جنگ افزار از اتحاد شوروی دست زده بود. حزب ناسیونالیست بعث از نظر ایالات متحده نیرویی بود که می توانست به حاکمیت عبدالکریم قاسم در عراق پایان دهد. در همین اوضاع فضای پرآشوب عراق برای اقدام نهایی آماده می شد. قاسم در حصار بحرانها و توطئه‌های گوناگون گیر افتاده بود. کردها، شیعیان و ملیگرایان یعنی حامیان پیشین قاسم به تدریج به او پشت کرده بودند. قاسم که خود را فرزند خلق می‌خواند هیچ تشکیلاتی نداشت. او خود را برتر از سازمان‌های سیاسی و بی‌نیاز از آنها می‌دانست. او با خوشخیالی گمان می‌کرد که با تکیه بر حمایت توده مردم و ارتش بر همه دشمنان چیره خواهد شد. در سومین سال حکومت خود با فخر و مباهات اعلام کرده بود که تاکنون 29 توطئه کودتا را خنثی کرده است. معلوم نیست کودتای نظامی که سرانجام به سقوط او انجامید چندمین توطئه بود. صبح 9 فوریه 1963 مردم عراق با سرود رزمی الله اکبر از خواب بیدار شدند تا خبر کودتا را بشنوند و ساعتی بعد سر بریده قاسم را روی صفحه تلویزیون ببینند. مقاومت پراکنده مردم بی سلاح در برابر تانک‌های ارتش چند ساعت بیشتر نپایید. رهبران اصلی کودتا که از درون زندان قاسم کودتا را هدایت کرده بودند، 2 افسر ارتش بودند. یک سرتیپ ناسیونالیست به نام عبدالسلام عارف و یک سرهنگ بعثی به نام احمد حسن البکر. بدین ترتیب ائتلافی از نیروهای ملیگرا به قدرت رسید. رژیم کودتا کار خود را با سرکوب بیرحمانه هواداران عبدالکریم قاسم شروع کرد. در شهرهای بزرگ مانند بغداد، بصره، موصل و دیوانیه به معنای واقعی کلمه جوی خون را افتاد. ظرف چند روز هزاران دموکرات، سوسیالیست و کمونیست کشته شدند. گروه بیشماری به زندان قصرالنهایه رهسپار شدند. سیاهچال مخوفی که بازگشتی از آن وجود نداشت. سرنگونی عبدالکریم قاسم سرورانگیزترین خبری بود که صدام حسین در قاهره دریافت کرد. در عراق نه تنها حزب او به قدرت رسیده بود، بلکه بکر یکی از 2 فرمانده کودتا خویشاوند و همشهری او بود. صدام بیدرنگ راه بازگشت به میهن را در پیش گرفت. در بغداد با دختر دایی خود ساجده تلفا ازدواج کرد. از این همسر او صاحب 3 دختر و 2 پسر شد. حاکمیت تازه در بغداد برای این جوان جاه طلب 26 ساله میدان وسیعی بود. ماشین سرکوب و ترور با شدتی بی سابقه به کار افتاده بود. اهرم اصلی این اعمال خشونت نیروهای شبه نظامی حزب بعث بودند به نام گارد ملی. صدام به زودی در رأس این باندها قرار گرفت. جوانان مسلح با فهرست‌های طولانی شبانه به شکار مخالفان می‌رفتند. در میان مردم عراق شایع شده بود که این فهرست‌ها را عوامل CIA به دست کودتاگران رسانده بودند. دوران ترس و وحشت عناصر گارد ملی 7 ماه ادامه یافت. رئیس جمهور وقت عبدالسلام عارف که از قدرت روزافزون آنها به وحشت افتاده بود، در نوامبر 1963 با یک عملیات ضربتی به ترکتازی آنها پایان داد. مردم زجر کشیده نفس راحتی کشیدند. بسیاری از فعالان حزب بعث و به ویژه سران گارد ملی تحت تعقیب قرار گرفتند. صدام حسین یکی از آنها بود که دستگیر شد و 2 سالی را در زندان گذراند. صدام در سال 1966 از زندان گریخت و بیدرنگ به سازماندهی مبارزه مخفیانه حزب بعث پرداخت. او اینک ستاره اصلی حزب بود که مهارت و کاردانی خود را در اجرای عملیات توطئه‌گرانه نشان داده بود.
او با جدیت نیروهای حزبی را برای رسیدن به هدف نهایی رهبری کرد، حسب انحصاری قدرت در عراق. رسیدن به این هدف زیاد طول نکشید. روز 17 ژوئیه 1968 رژیم میانه‌روی عبدالرحمن عارف با کودتای نظامی آرامی سقوط کرد. دو سرهنگ جاه طلب ارتش در رأس جریان بودند: عبدالرزاق نایف و ابراهیم داوود. حزب بعث به رهبری احمد حسن البکر از پس پرده جریان را هدایت می کرد و البکر به زودی به ریاست جمهوری رسید. از فردای کودتا حزب بعث یک رژیم پلیسی را به سر کار آورد که ستون فقرات آن را دستگاه امنیتی می ساخت و مرد اول این دستگاه صدام حسین بود. او تنها 31 سال داشت. هدف حزب بعث برقراری نظامی متمرکز و تمامیت خواه بر پایه ایدئولوژی واحد، حزب واحد و رهبر واحد بود که در آن تمام شؤون جامعه باید طبق مرام ناسیونالیستی حزب بعث اداره می‌شد. حسن البکر مقام ریاست جمهوری را به عهده داشت، اما ستون فقرات رژیم را شبکه مخفی حزب و دستگاه امنیتی آن می ساختند که صدام حسین جوان بر رأس آن قرار گرفته بود و روز به روز بر قدرت خود می افزود. صدام حسین در دنبال کردن هدف خود برای قبضه کردن قدرت از حربه های کهن قبیله‌ای استفاده می کرد. گردآوری جمعی از اطرافیان وفادار و مورد اعتماد، توطئه علیه رقبا و حذف یا دور کردن آنها از پیرامون قدرت، نزدیک شدن به مرکز قدرت و وابسته کردن رئیس جمهور به خود. صدام موفق شده بود گروه بیشماری از جوانان خشن و ماجراجوی قبایل زادگاه خود تکریت را تربیت و متشکل کند و به تدریج در رأس مهمترین پست‌های امنیتی قرار دهد. او به هواداران متعصب و خشن خود چنین تلقین کرده بود که مقامات اداری و مدنی هیچ اهمیتی در اداره کشور ندارند و زمامداران واقعی کشور مقامات امنیتی آن هستند. سال مهدی عماش معاون بکر قوی ترین رقیب صدام حسین و بزرگترین مانع در راه نقشه‌های جاه طلبانه او بود. او یکی از مبارزان قدیمی بود که در قدرتگیری حزب نقش مهمی ایفا کرده بود. صدام موفق شد بکر را به عماش بدبین سازد و او را با اشتغال به مأموریت‌های خارجی از بغداد دور کند. با کنار رفتن صالح مهدی عماش، صدام حسین معاون اول بکر شد و سالها بعد در سال 1982 سرانجام عوامل صدام عماش را به عراق فراخواندند و او را سربنیست کردند. در طول دهه 1970 صدام مهمترین رقبای خود را در حزب و دولت از میان برداشت: عدنان خیرالله، جنرال مقتدر، هردان تکریتی، شفیق کمالی و بسیاری دیگر. اوج تصفیه‌های خونین صدام در شامگاه 8 اوت 1979 صورت گرفت که عوامل صدام برخی از برجسته ترین رجال حزب و دولت را سر بریدند. صدام پس از پایان عملیات با خونسردی از کنار اجساد گذشت. با چکمه خونین به بالکن ریاست جمهوری رفت تا برای جمعیتی که فریاد می‌زدند مرگ بر خائنان دست تکان دهد. احمد حسن البکر که با صدام حسین نسبت فامیلی داشت، سیاستمداری کم توان بود و خود را در بست به اراده صدام سپرده بود. او هرچه بیشتر به صدام و دستگاه ترور او وابسته میشد تا اینکه سرانجام در سال 1979 صدام به مقام تشریفاتی او هم خاتمه داد و او را به دلیل ناتوانی جسمی محترمانه از تمام مسئولیت‌هایش خلع کرد. صدام حسین مدت کوتاهی پس از تصاحب کرسی ریاست جمهوری عراق در جولای 1979 جلسه‌ای را با حضور رهبران حزب بعث تشکیل داد. او در آن جلسه به طور ناگهانی 68 نفر از اعضای جلسه را به جرم خیانت بازداشت کرد که 22 نفر از آنها بلافاصله اعدام شدند.
صدام چندی بعد در 31 تیر 1358 22 ژوئیه 1979 دستور به برگزاری گردهمایی مجمع رهبران حزب بعث داد. اللي راح اقرا اسمه يقوم يردد الشعار ويلحق ربعه. طاهر احمد امين، اسماعيل ابراهيم النجار، بدن فاضل، ماجد عبد الستار، او در این مراسم که بنابر سفارش وی فیلمبرداری هم میشد، نام چند تن از اعضا را که به زعم او جاسوس و خیانتکار به شمار می آمدند خواند و به آنها دستور داد بیرون بروند. این اعضا که برچسب خائن به آنها زده شد از جلسه بیرون برده شدند تا در مقابل جوخه آتش تیرباران شوند. پس از آن که فهرست به پایان رسید، صدام به همه کسانی که هنوز در جلسه حضور داشتند به خاطر وفاداری‌های گذشته و آیندهشان تبریک گفت. آخرین نمونه از تصفیه‌های خونین صدام قتل 2 داماد او، صدام کامل و حسین کامل بود که در فوریه 1996 به گونه‌ای فجیع و به همراه چند تن از بستگانشان کشتار شدند. در این سالها تنها چند تن انگشت شمار از سران حزب از تصفیه‌های خشونتبار صدام حسین در امان ماندند. طاها یاسین رمضان، عزت ابراهیم الدوری و علی حسن المجید معروف به علی شیمیایی. اهرام اصلی حکومت صدام دستگاه امنیتی کارا و مجهزی بود که او بر فراز دولت و ارتش و حزب قرار داده بود. مخابرات یا همان سازمان امنیت در تمام زوایای جامعه نفوذ داشت و بر جزئی ترین امور شهروندان نظارت می‌کرد. صدام حسین حزب بعث را هم به زایده‌ای از سازمان امنیت تبدیل کرد. بعضی از اعضای قدیمی حزب بعث عراق عقیده دارند که این حزب در زمان صدام حسین بیشتر به باندی مافیایی شباهت داشت تا به یک حزب سیاسی. خط مشی سازمان‌های امنیتی گوناگون در عراق که به طور متقابل یکدیگر را زیر نظر داشتند، بر بدبینی مطلق شکل گرفته بود. درون سازمان امنیت شبکه‌های ویژه‌ای بودند که علیه همکاران خود جاسوسی می‌کردند و به همین ترتیب درون ارتش نیز واحدهای خاصی مانند گارد ملی، گارد جمهوری یا فدایان صدام بود که فعالیت ارتشیان را زیر نظر داشتند. مشی اساسی صدام در اداره کشور بر اصول ساده قبیله‌ای استوار بود و او درست مثل رؤسای قبایل بر ملت عراق حکومت می‌کرد. تکیه بر پیوندهای عشیره‌ای، بی‌اعتمادی مطلق به بیگانگان، مهربان و سخاوتمند با دوستان، خشن و بی‌رحم با مخالفان. صدام حسین بهترین عوامل خود را از عشایر سنی مذهب تکرید و پیرامون آن برگزید که گفته می شود قساوت و خشونت و تعصب خونی در آنها ریشه دار است. این افراد برای رسیدن به مکنت و ثروت آماده هر جنایتی بودند و صدام آماده بود وفاداری آنها را با مزایای فراوان جبران کند. با ملی شدن نفت عراق در اول ژوئن 1972 ظرف تنها چند سال عواید نفتی عراق 15 برابر شد و سالانه از 1.8 به 23.6 میلیارد دلار رسید. صدام در حالی قدرت را به دست گرفت که ملت عراق در میان بحران‌های عمیقی گرفتار شده بود. عراق بسیار پیشتر از صدام بین گروه‌های اجتماعی، قومی، مذهبی و اقتصادی اجتماعی تقسیم شده بود. سنی در برابر شیعه، عرب علیه کرد، رئیس قبیله در مقابل بازرگان شهری و کوچ‌نشین ضد روستایی. ثبات قدرت در کشوری که توسط چند دستگی‌ها و درگیری‌های سیاسی به هم ریخته بود، نیازمند پیشبرد استانداردهای زندگی بود. صدام با جدیت نوسازی اقتصاد عراق را به همراه تشکیل یک دستگاه امنیتی قدرتمند برای جلوگیری از بروز کودتا در ساختار قدرت و جلوگیری از شورش‌های مردمی پیگیری می‌کرد.
او که همیشه به دنبال گسترش محبوبیت خود بین عناصر جامعه عراق و بسیج قشر توده به پشتیبانی از خیش بود، به دقت روی برنامه‌های توسعه و رفاه اجتماعی نظارت می‌کرد. در مرکز این استراتژی نفت عراق واقع شده بود. صدام حسین در تاریخ 11 خرداد 1351 فرایند سلب مالکیت شرکت‌های نفتی غربی را که امتیاز انحصاری نفت عراق را در اختیار داشتند آغاز کرد. 1 سال بعد بهای نفت در بازارهای جهانی بر اثر شوک نفتی سال 1352 به شدت افزایش یافت و صدام توانست از رهگذر سود بالای نفت مقاصد جاه طلبانه خود را با شدت بیشتری دنبال کند. با این ثروت بیکران بود که صدام توانست اطرافیان خود را بنوازد و برایشان زندگی افسانه‌ای جور کند. در طول 30 سال نه تنها مزدوران صدام بلکه بسیاری از سیاستمداران و رسانه‌های عرب با دارایی مردم عراق ثروتمند شدند. در خلال چند سال پس از آن، دولت عراق شروع به ارائه خدماتی به مردم کرد که تا پیش از آن در دیگر کشورهای خاورمیانه سابقه نداشت. صدام طرح نهضت ملی سوادآموزی و آموزش اجباری رایگان را راه‌اندازی کرده و نظارت می‌کرد. تحت حمایت او بود که دولت آموزش رایگان همگانی تا آخرین درجه آموزشی را تشکیل داد. ظرف چند سال بعد هزاران نفر توانستند خواندن و نوشتن را یاد بگیرند. دولت همچنین شروع به حمایت مالی از خانواده‌های سربازان کرده، درمان عمومی را رایگان ساخته و به کشاورزان وام بلاعوض می‌داد. با این کار عراق توانست یکی از بهترین سیستم‌های بهداشت عمومی در خاورمیانه را به وجود آورد. همین امر باعث شد تا سازمان علمی فرهنگی آموزش ملل متحد یونسکو جایزه‌ای به صدام اعطا کند. مهارت تشکیلاتی بیرحمانه صدام در پیشرفت سریع عراق در دهه 1970 به بار نشست. پیشرفت عراق با چنان سرعتی جلو می رفت که 2 میلیون نفر از دیگر کشورهای عربی و یوگسلاوی در عراق کار می کردند تا نیاز به کارگران در عراق تأمین شود. عراق در دهه 1980 خصوصی سازی را نیز تجربه و سعی کرد اقتصاد بازار آزاد را تا حدودی تجربه کند، ولی این امر با شروع جنگ علیه ایران متوقف شد. بدین گونه بود که صدام توانست خود را پیشبرنده برنامه‌های توسعه اقتصادی و رفاهی حزب بعث نشان دهد و محبوبیت خود را در قشرهای مختلف عراق بالا ببرد. او حالا تنها قدرت بلا منازع عراق بود. یکی از نشانه‌های تحکیم قدرت صدام پرستش شخصیت او بین جامعه عراق بود. هزاران تصویر، پوستر، مجسمه و نقاشی دیواری در گوشه و کنار عراق نصب شده بودند. چهره او را میشد روی ساختمان‌های اداری، مدارس، فرودگاه‌ها، مغازه‌ها و اسکناس‌های عراقی دید. پرستش شخصیتی صدام نمایانگر تلاش‌های او در جهت پاسخگویی به عناصر گوناگون جامعه عراق بود. صدام دوست داشت خود را جانشین پادشاه افسانه‌ای بابل باستان بخت و نصر نشان دهد. او حتی دستور داد نام خود را بر روی مکانهای باستانی عراق که قدمتی چند هزار ساله داشتند حک کند. در طول سالها 2 انتخابات ملی نمایشی نیز برگزار شد. اولی در سال 1995 و دومی در سال 2002. در این انتخابات‌ها صدام ظاهراً نزدیک به 100% آرا را کسب کرد. نمایشی مضحک که از ویژگی‌های بسیاری از دیکتاتورهای قرن 20 بود. این امر در کنار اقدامات وحشیانه پلیس مخفی و دیگر نهادهای دولتی تضمین می‌کرد که صدام از سال 1979 به بعد قدرت مطلق را در عراق داشته باشد. حتی زمانی که اقتصاد کشور به دلیل کاهش درآمدهای نفتی و جنگ طولانی با ایران رو به زوال گذاشت. بخش عمده‌ای از نیمه اول حکومت صدام بر عراق تحت تأثیر درگیری با ایران قرار داشت.
صدام اگرچه در دوران محمد رضا شاه پهلوی نیز در جنگ با ایران بود، اما با پیروزی انقلاب 1357 در ایران و روی کار آمدن یک حکومت دینی شیعی در ایران، صدام نگران تأثیر این انقلاب بر عراق شد. اکثریت مسلمان عراق شیعه بودند، در حالی که صدام و حزب بعث عموماً از مسلمانان سنی تشکیل شده بودند. نگرانی بعثی‌های عراق پس از انقلاب ایران این بود که آیت الله خمینی و پیروانش تلاش کنند با جلب حمایت اکثریت شیعه در عراق و گسترش ایدئولوژی اسلامگرایی به این کشور، همسایه غربی خود را تضعیف کنند. آن هم در زمانی که بعثی‌ها به دنبال ایجاد یک رژیم سکولارتر بودند. خصومت‌ها به محض وقوع انقلاب تشدید شد و توسط صدام دامن زده می‌شد. او به کمک کشورهای غربی مانند ایالات متحده که مایل بودند انقلاب ایران را سرکوب یا منحرف کنند اطمینان داشت. در نتیجه در 31 شهریور 1359 صدام حمله نظامی به ایران را آغاز کرد. جنگ ایران و عراق 8 سال بعدی را در بر گرفت و به یکی از خونین‌ترین درگیری‌های خاورمیانه تبدیل شد. جنگی که در پی آمد عمدتاً یک درگیری مرزی بود. عراقی‌ها در نیمه دوم سال 59 به غرب ایران حمله کردند، اما این حمله در سال 1360 متوقف شد و به حمله متقابل ایران انجامید. تا سال 1361 صدام آشکارا اعلام کرد که آتش‌بس و مذاکرات صلح را در نظر خواهد گرفت، زیرا پیروزی سریعی که انتظار داشت به دست نیامده و به یک جنگ فرسایشی تبدیل شده بود. با این حال در آن زمان تقویت نظامی و پیشرفت‌های تاکتیکی ایران به حدی بود که برتری را به دست آورده بود و به جای جستجوی شرایط صلح، دولت انقلابی جنگ را به خاک عراق کشانده و در اواسط دهه 60 تا تصرف اطراف شهر بصره در عراق نیز پیش رفته بود. با این حال وضعیت تاکتیکی پس از این دوباره تغییر کرد، زیرا دولت صدام سربازگیری نظامی را گسترش داد و کمک‌های بیشتری از قدرت‌های خارجی دریافت کرد. با سال 1364 عراقی‌ها توانستند حمله‌ای تازه آغاز کنند، اما مانند سالهای 59 و 60 این حمله نیز متوقف شد و با حمله متقابل دیگری از سوی ایران روبرو شد که منجر به تصرف فاو در جنوب عراق در سال 1365 شد. اقدامی که فرماندهی نظامی عراق را شوکه کرد. با این حال ایران نتوانست این موفقیت را با پیشروی‌های بعدی دنبال کند و جنگ بار دیگر وارد دوره بنبست شد. جنگ ایران و عراق در طول سالها به 2 دلیل خاص مورد توجه قرار گرفته است. یکی حمایتی بود که صدام و بعثی‌های عراق از دولت‌های غربی مانند ایالات متحده دریافت کردند. این مسئله غیر قابل انکار است و تلاشی هم برای پنهان کردن آن نشد. در طول دهه 1980 بحث‌های منظمی در کنگره آمریکا در مورد میزان کمک ارائه شده به صدام جریان داشت. این کمک‌ها به شکل تأمین مالی و تجهیزات جنگی بود و به اعتقاد آمریکایی‌ها شاید در مقاطعی از جنگ حدود سالهای 1982 و 1983 برای جلوگیری از پیروزی ایران حیاتی بود. با این حال باید اذعان کرد که این به معنای آن نبود که آمریکا صدام و عراق را در دهه 1980 متحد خود می‌دانست. بیشتر اینطور به نظر می رسید که آنها ایران را دشمن بزرگتر می دیدند و مایل بودند برای جلوگیری از فتح عراق توسط ایران از عراق حمایت کنند. دومین عنصر اصلی این جنگ که باعث بدنام‌تر شدن صدام شد، استفاده عراق از سلاح‌های شیمیایی مانند گاز خردل و سارین بود، به ویژه در مواقعی که با پیشروی ایران به طور وجودی تهدید می‌شد. سرانجام جنگ به پایان رسید. اگرچه در بیشتر مدت درگیری ایران دست بالا را داشت و حتی در سالهای 65 و 66 دوباره به این موقعیت رسیده بود، اما خستگی از جنگ در داخل ایران در حال افزایش بود و منابع و نیروی انسانی در سپاه و ارتش رو به کاهش بود.
همچنین به نظر می رسید که وارد کردن ضربه نهایی به عراق بسیار دور از دسترس بود. در این شرایط بود که صدام به تهران هشدار داد اگر ایران وارد مذاکره نشود، در سال 1367 بمباران شهرها را شدت خواهد بخشید و به طور گسترده از سلاح‌های شیمیایی استفاده خواهد کرد. ایران متوجه شد که با توجه به عدم تمایل ظاهری کشورهای غربی به مهار بدترین غرایز صدام، باید وارد مذاکره شود. این امر با سرنگونی هواپیمای مسافربری ایران توسط آمریکا در تیر ماه 67 تشدید شد. اقدامی که ایران را نگران کرد که ممکن است دخالت مستقیم آمریکا قریب الوقوع باشد. با این ذهنیت قطعنامه 598 پذیرفته شد و جنگ در تابستان 67 به پایان رسید. این جنگ که نزدیک به 8 سال طول کشید، حدود 1 میلیون کشته بر جای گذاشت و مطلقاً هیچ دستاوردی برای هیچ یک از طرفین نداشت. هر دو طرف ادعای پیروزی کردند، اما در واقع جنگ با بنبست به پایان رسیده بود. پایان جنگ ایران و عراق منجر به برقراری صلح پایدار در عراق نشد. در واقع صدام تصمیم گرفت از مراحل پایانی جنگ به عنوان پوششی برای آنچه به نوعی نسل کشی علیه اقلیت کرد در شمال عراق بود استفاده کند. در جریان جنگ ایران و عراق بسیاری از کردها و سازمانهای سیاسی کرد از ایران حمایت کرده و علیه دولت عراق وارد جنگ چریکی شده بودند. حال در اواخر سال 1366 هنگامی که درگیری با ایران رو به پایان بود، صدام به واحدهایی از نیروهای عراقی دستور داد تا وارد شمال عراق شوند و یک عملیات سرکوب علیه کردها راه بیندازند. عملیات انفال که به معنای غنایم جنگی است، از اسفند 1366 تا اواخر پاییز 67 ادامه داشت. در جریان این عملیات 7 ماهه بین 50 تا 100 هزار کرد کشته شدند، در حالی که 10,000 نفر دیگر از محل سکونت خود آواره یا به زور تبعید شدند. اردوگاه‌های بازداشت نیز ایجاد شد و برنامه اجباری عربی سازی در مناطق کرد نشین آغاز گردید. صدام عملاً یک برنامه نسل کشی علیه کردها را اجرا می‌کرد. صدام به زودی مخالفت متحدان خود در جنگ ایران و عراق، یعنی ایالات متحده، دیگر قدرت‌های غربی و کشورهای عرب همسایه‌اش را نیز برانگیخت. در جریان جنگ با ایران، عراق میلیاردها دلار از همسایه نزدیک خود، کشور کوچک اما ثروتمند نفتی کویت قرض گرفته بود. احتمالاً به دلیل ناتوانی کامل عراق در باز پرداخت این پول بود که صدام مدت کوتاهی پس از پایان جنگ با ایران تصمیم به حمله به کویت گرفت. البته شرایط تشدید کننده دیگری نیز وجود داشت. کویت با امتناع از کاهش تولید و صادرات نفت خود بسیاری را در سازمان کشورهای صادرکننده نفت اوپک ناراضی کرده بود. کویت قیمت‌های جهانی نفت را کاهش می‌داد و بر سود کشورهای مانند عراق تأثیر می‌گذاشت. در نهایت عراقی‌ها همچنین ادعا می‌کردند که کویت به طور غیرقانونی از میادین عراقی حفاری مورب انجام داده است. صدام در تاریخ 11 مرداد 69 به کویت حمله و خاک آن را ظرف 13 ساعت اشغال و به عراق ضمیمه کرد. اشغال کویت به معنای آن بود که صدام با احتساب ذخایر نفتی کویت دارای 20% ذخایر نفت جهان شده بود. به نظر می رسد صدام بر اساس این باور اشتباه تصمیم به حمله به کویت گرفت که متحدانش در غرب واکنش نشان نخواهند داد. زیرا هنوز او را سدی در برابر ایران در خاورمیانه می دانند. او در این ارزیابی کاملا اشتباه می کرد. ظرف چند روز ایالات متحده و متحدانش که در تابستان 1990 با فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی و پایان جنگ سرد عملاً کنترل نظم جهانی را در دست داشتند، تحریم‌های اقتصادی و دیپلماتیک علیه عراق اعمال کردند.
آمریکا، بریتانیا و دیگر متحدانشان شروع به تدوین برنامه‌هایی برای حمله به عراق کردند و جنگ اول خلیج فارس پس از ماه‌ها برنامه‌ریزی در ژانویه 1991 دی ماه 1370 آغاز شد. در 16 ژانویه یک عملیات بمباران هوایی انجام شد و به دنبال آن حمله زمینی صورت گرفت. هنگامی که نیروهای آمریکایی و بریتانیایی در اوایل فوریه وارد کویت شدند، صدام دستور داد میادین نفتی کشور به آتش کشیده شوند. در مجموع از حدود 730 چاه نفت موجود در سراسر کویت، حدود 600 چاه در زمستان 1991 به آتش کشیده شد. عملیات طوفان صحرا در 28 فوریه به پایان رسید. آمریکا و متحدانش تصمیم گرفتند پس از بیرون راندن عراقی‌ها از کویت متوقف شوند. رئیس جمهور بوش تمایلی به برکناری صدام نداشت. این وظیفه خاص بیش از یک دهه بعد توسط پسرش انجام شد. در حالی که صدام موفق شده بود از تصمیم فوق‌العاده نادرست خود برای حمله به کویت جان سالم به در برد و در دهه 1990 همچنان در قدرت باقی بماند، پایان جنگ خلیج فارس باعث شد عراق با طیف گسترده‌ای از تحریم‌ها از سوی جامعه بین‌المللی روبرو شود. بسیاری از این تحریم‌ها بلافاصله پس از حمله به کویت اعمال شد و هرگز لغو نشد. برخی دیگر برای فلج کردن هر گونه تلاش این کشور برای ادامه تولید سلاح‌های شیمیایی یا پیشبرد برنامه تسلیحات هسته‌ای که سالها قبل آغاز کرده بود در نظر گرفته شده بودند. مهمترین بخش این تحریم‌ها به رهبری آمریکا تحریم نفتی عراق بود. اقتصاد عراق و به تبع آن بخش زیادی از قدرت صدام بر صادرات نفت استوار بود، زیرا عراق دارای برخی از بزرگترین میادین و ذخایر اثبات شده نفتی جهان است. اگرچه در سال 1996 برنامه نفت در برابر غذا برای کمک به اقتصاد رو به زوال عراق توافق شد، اما این کشور همچنان در واردات و صادرات کالاها بسیار محدود بود و این محدودیت‌ها تا پایان دوران دیکتاتوری صدام ادامه داشت. بسیاری از این تحریم‌ها تأثیر منفی بر جمعیت عراق داشت و تا پایان قرن 20 شاخص‌هایی مانند متوسط حقوق و مرگ و میر کودکان در عراق به سطحی پایین‌تر از نیم قرن قبل، زمانی که این منطقه هنوز یک دولت پادشاهی تحت نفوذ بریتانیا بود، رسیده بود. همانطور که اقتصاد عراق در دهه 90 رو به زوال می رفت و عراق به سایه‌ای از کشوری که در دهه‌های 1960 و 70 آرزویش را داشت تبدیل می شد، دیکتاتوری خانواده صدام حسین حتی بیشتر تثبیت شد. این امر به وضوح در اقدامات دو پسر صدام از ازدواج اولش، اودی و قصی، دیده می شد. قصی جوانتر بود، اگرچه پس از مدتی مشخص شد که او احتمالاً جانشین صدام خواهد بود اگر دیکتاتوری او به اندازه کافی دوام می آورد. قصی همچنین فرمانده گارد جمهوری بود. در اوایل دهه 1990 درست پس از جنگ خلیج فارس او مسئول سرکوب قیام شیعیان در جنوب عراق بود و پس از آن با به زیر آب بردن این مناطق باطلاقی برای نابودی شیوه زندگی سنتی اعراب شیعه که قرنها در آنجا زندگی کرده بودند، یک فاجعه جمعیتی و اکولوژیکی در منطقه ایجاد کرد. با این حال هرچقدر هم که رفتار قصی مشکل ساز بود، در مقایسه با برادر بزرگترش اودی ناچیز بود. اودی یک الکلی، متجاوز، قاتل و روانپریش بدنام بود که در بغداد مهمانی‌هایی برگزار می‌کرد و مهمانان دیگر را تشویق می‌کرد تا به شدت مست کنند و سپس به انواع اعمال سادیستی دست بزنند. از جمله عجیب‌ترین فعالیت‌های او در دوران وحشت آفرینیش در عراق، گزارش‌هایی مبنی بر شکنجه مکرر اعضای تیم فوتبال عراق در صورت باخت در مسابقات بود. تا اواسط دهه 1990
رفتار او که اغلب با اسلحه در دست در میهمانی‌های بغداد ظاهر می‌شد و از آن استفاده می‌کرد، آنقدر نامتعادل شده بود که برخی اعضای نزدیک خانواده از ترس جانشان به اردن فرار کردند. همچنین اتهامات بسیاری وجود داشت مبنی بر اینکه اودی به طور منظم کارمندان خود را شکنجه می‌کرد و پاهایشان را توسط محافظانش شلاق می‌زد. او در دهه 90 به عنوان یک متجاوز زنجیره‌ای شناخته شد که اغلب با مجموعه‌ای از ماشین‌های اسپورت خود در خیابان‌های بغداد پرسه می‌زد و به دنبال زنانی بود که می‌خواست به یکی از کاخ‌هایش آورده شوند. یک تلاش ناموفق برای ترور در اواخر سال 1996 باعث معلولیت جزئی یکی از پاهای او شد، اما این اتفاق هیچ تأثیری در کاهش رفتارهای افراطی او نداشت. شواهدی وجود دارد که صدام از اواخر دهه 1980 کاملاً از اقدامات زشت پسر بزرگش آگاه بود، اما اقدام چندانی برای کنترل رفتار او انجام نمیداد. در نتیجه اودی در سالهای پایانی حکومت پدرش سایه وحشت بر مردم بغداد تحمیل کرده بود. در 11 سپتامبر 2001 سازمان القاعده به رهبری اسامه بن لادن سلسله حملاتی را علیه ایالات متحده انجام داد که مهمترین آنها روبودن 2 هواپیمای تجاری و کوباندن آنها به برج‌های دوقلو در نیویورک بود. در پاسخ به این حملات، دولت جورج بوش پسر جنگ علیه آنچه ترور می‌خواند را آغاز کرد. کارزاری برای سرنگونی رژیم‌های مخالف آمریکا در خاورمیانه و جهان اسلام که از القاعده حمایت کرده بودند. این کارزار با حمله به افغانستان، جایی که بن لادن در آن زمان در آنجا حضور داشت، آغاز شد. به محض اشغال افغانستان، مقامات ارشد دولت بوش توجه خود را به سمت عراق معطوف کردند. در حالی که هیچ مدرکی دال بر حمایت صدام از بن لادن وجود نداشت، توجیه آمریکا برای مداخله در عراق بر این تصور خیالی متمرکز شد که صدام در حال دستیابی به سلاح هسته‌ای است. شواهد ناچیز بود و بعداً ثابت شد که اصلاً وجود نداشته است، اما در نهایت دولت بوش با حمایت تونی بلر نخست وزیر بریتانیا برنامه خود را پیش برد و شروع به آماده سازی برای حمله به عراق در بهار 2003 کرد. زمان رهبری صدام بر کشور پس از یک ربع قرن رو به پایان بود. حمله آمریکا به عراق یا جنگ دوم خلیج فارس در ابتدا یک مداخله نظامی موفق علیه رژیم صدام حسین بود. جنگ متعارف تنها چند هفته در بهار 2003 طول کشید. این شامل حمله نیروهای مشترک آمریکایی بریتانیایی به عراق از جنوب همراه با واحدهای کوچکی از نیروهای از متحدان مختلف آمریکا بود. اگرچه به طور قابل توجهی متحدان سنتی واشنگتن و لندن مانند فرانسه و آلمان این حمله را به عنوان یک جنگ ماجراجویانه محکوم کردند و از شرکت در آن خودداری نمودند. نیروهای مسلح عراق اگرچه به طور اسمی نسبتاً قوی و پرتعداد بودند، اما هنگام مواجهه با قدرتمندترین نیروهای نظامی جهان کاملاً فرو پاشیدند. پس از حمله اولیه، نیروهای آمریکایی و متحدان به سرعت به سمت بغداد حرکت کردند و پایتخت عراق را در 9 آوریل تصرف و اشغال کردند. تا آن زمان صدام و خانواده‌اش و دولت عراق از بغداد گریخته بودند. آخرین دفاعها در اطراف منطقه تکرید، زادگاه صدام صورت گرفت قبل از اینکه آن هم در اواسط آوریل به دست آمریکا و متحدانش سقوط کند. در اول ماه مه، تنها 6 هفته پس از آغاز عملیات، جورج دبلیو بوش از عراق بازدید کرد و پایان عملیات نظامی و پیروزی در جنگ را اعلام کرد. این اعلام البته بسیار زود هنگام بود، چرا که اشغال نظامی عراق توسط آمریکا و بریتانیا در هفته‌های بعد چنان طیف گسترده‌ای از نارضایتی‌های سیاسی و مذهبی را برانگیخت که پس از آن تا سالها هیچ صلحی در عراق برقرار نشد.
همانطور که نیروهای متحد به سمت بغداد حرکت می‌کردند، صدام، خانواده‌اش و بسیاری از اعضای ارشد رژیم بعث از پایتخت فرار کردند و مخفی شدند. این حتی باعث شد ارتش آمریکا به تفنگداران دریایی در عراق دسته‌های کارت بازی بدهد که تصاویر 52 عراقی تحت تعقیب را داشت. در این کارت‌ها صدام آس پیک بود، در حالی که پسرانش اودعی و قصی به عنوان آس خشت و آس دل ظاهر شدند. 2 نفر اخیر به زودی پیدا شدند. اودعی و قصی در 9 آوریل 2003 توسط سربازان آمریکایی ردیابی و در یک درگیری نظامی در شهر موسل کشته شدند، در حالی که سعی داشتند از مرز به سوریه فرار کنند. صدام احتمالاً تا آن زمان در منطقه تکریت بود، جایی که علیرغم یکی از بزرگترین عملیات‌های جستجو در تاریخ توانست بیش از 6 ماه مخفی بماند. او سرانجام در 13 دسامبر 2003 دستگیر شد، زمانی که یکی از آشنایان او محل اختفایش را فاش کرد. آخرین مخفیگاه دیکتاتور سابق عراق بسیار تحقیرآمیز بود. او در وضعیتی آشفته از چیزی که بیش از یک حفره در زمین نبود توسط نیروهای آمریکایی بیرون کشیده شد. 4 روز قبل از دستگیری صدام، دولت اشغالگر آمریکا دادگاه ویژه عراق را برای محاکمه اعضای ارشد رژیم صدام که متهم به ارتکاب جنایت علیه بشریت یا دخالت در نسل‌کشی کردهای عراق بودند ایجاد کرده بود. صدام اکنون باید در برابر این دادگاه محاکمه می‌شد. در حالی که منتظر محاکمه بود، او به اردوگاهی در بغداد منتقل شد و در آنجا بیش از 1 سال و نیم نگهداری شد تا سرانجام در 19 اکتبر 2005 محاکمه او آغاز شد. دادگاهی ویژه که در دل منطقه حصار شده بغداد معروف منطقه سبز جریان یافت، حدود 55 جلسه محاکمه تشکیل شد که در برخی از آنها در طول دادرسی صدام حسین بارها به دادستان و رئیس دادگاه ناسزا گفت. او دادگاه را نمایش مسخره خواند و ادعا کرد که هنوز رهبر قانونی عراق است و رئیس دادگاه باید تابع اوامر او باشد. دادگاه در فضای آکنده از خشم و اضطراب جریان داشت. در جریان محاکمه 3 نفر از وکلای مدافع صدام حسین کشته شدند. سایر وکلای مدافع او گفتند که امنیت جانی ندارند و چند بار از شرکت در دادگاه خودداری کردند. صدام چند بار از شرکت در جلسه خودداری کرد و مدعی شد که با او بدرفتاری می شود و آزادی دفاع از او سلب شده. چند تن از شاهدان حاضر نشدند خود را به عموم مردم معرفی کنند و گواهی خود را با چهره پوشیده ارائه دادند. مطالعه رفتار صدام در طول دادگاه تغییری محسوس را نشان می‌داد. او در جلسات اول آرام و خوددار بود، اما به تدریج با هیجان و جسارت بیشتری در جلسات ظاهر شد. او در هر فرصت به نطق و سخنرانی می‌پرداخت و برای طرفداران خود پیام می‌فرستاد. در ماه ژانویه 2006 دولت عراق قاضی دادگاه اول را متهم کرد که در اداره دادگاه بی‌طرفی را کنار گذاشته و در برابر متهمان سستی نشان می‌دهد. او بارها به اعتصاب غذا دست زد و در بیمارستان بستری شد. در جریان دادگاه قاضی 4 بار صدام حسین را به دلیل صحبت بی اجازه، سخنرانی خارج از موضوع و اخلال در نظم دادگاه از جلسه مراسم اعدام او در اردوگاه عدالت که منطقه‌ای محافظت شده در شمال بغداد است و زمانی توسط خود صدام برای شکنجه و اعدام شهروندان عراقی استفاده می‌شد اجرا شد. جسد صدام به زادگاهش بازگردانده شد و در یک قطعه خانوادگی در تکریت در کنار پسرانش اودعی و قصی به خاک سپرده شد. این هم داستان زندگی پر افتخیز صدام حسین، دیکتاتور عراق. نظر شما درباره صدام چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برای من بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید و به اشتراک بگذارید.
اگر هم تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله رو هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم با خبر شوید.